با سپاس از شما عزیزانی که تا حالا در جمع ما بودین و این برنامه را مشاهده کردید، چه در داخل کشور که شب بخیر میگم به شما عزیزان و چه در خارج از ایران. در اینجا به برنامه بعدی میرسیم که اون هم میزگرد اقتصادی هست با حضور پروفسور دکتر حسین شکوه امیری، جناب بیژن کیان، پروفسور دکتر مهدی میرسعیدی، دکتر محسن بنایی، دکتر مرجان اروندی، دکتر پانتا رضاییان و پروفسور دکتر حسن منصور و همچنین آقای دکتر رضا سعیدی و خودم و همچنین خانم دکتر میترا بابک که من و ایشون گرداننده میز گرد اقتصادی هستیم. خب دوستان خیلی خوش اومدین. من میکروفون میدم خانم دکتر میترا بابک که سوال اولو از شما پنلیستان میپرسن در رابطه با اقتصاد سلامت که دکتر حسن منصور خیلی به نکات خوبی اشاره کردن و این دو سوال یکیشون خانم میترا بابک میپرسن و دیگری رو من در خدمتتون هستم. خانم میترا بابک خیلی خوش اومدین به برنامه، در خدمتتون هستیم. درود دیگه سپاسگزارم. درود دیگه تقدیم همه شما عزیزان که در این وبینار در کنار ما بودید. واقعا تک تک شماها درس و کلاس بود و یکی از زیباترین بخشش این بود که چقدر همراه هستیم با هم دیگه، ولی ای کاش که این جزیره هر چه زودتر در کنار هم قرار بگیره. حالا پرسش من اینجا اینه که با توجه به اینکه در عرض 47 سال گذشته واقعا موانع بسیار زیادی رو برای ساختار نظام سلامت ایران ایجاد کردن و این موانع نه تنها در سراسر کشور، حتی در شهرهای بزرگ و بلکه به ویژه در مناطق محروم مانند سیستان و بلوچستان و گوشه گوشه این ایران بانوی اسیر ما می‌بینیم که دیده شده و ایران در حوزه سلامت به شدت آسیب پذیر شده و آسیب پذیرش کردن. در حکومت آینده ایران چگونه میتونیم با این موانع گسترده مقابله بکنیم و از چه نقطه‌ای باید آغاز کرد تا این نابرابری ها به ویژه در مناطق محروم کاهش بیابه؟ خوشحالم. من اگر اجازه بدید میرم سراغ دکتر پروفسور شکوه امیری. خدمت شما که عرض کنم اولین مسئله‌ای که وجود داره به اصطلاح رسیدگی به عدم برابری در خدمات در کشور هستش. به نظر من گروهی که متعهد هستن، ما احتیاج به یک گروه متعهد داریم، نه به گروه فقط حرف زدن. اونایی که واقعا میخوان خدمت بکنن از خارج و داخل باید اولین تلاشاشون برای استانهای مرزی و عقب افتاده باشه که برن اونجاها. همه ماها تعدادمون بسیار بسیار زیاده، ما میتونیم بریم ایران و اونجا کارو شروع کنیم. وقتی رفتیم ایران اگه بخوایم در تهران در وزارت خونه بشینیم، ملت میگن خب این فقط داره حرف میزنه، ولی اگه دکتر امیری رفته توی سیستان و بلوچستان دستش زده بالا داره کار میکنه، دیگران هم میان اونجا شروع به کار میکنیم. اولین هدفمون باید اونجا باشه، تمام امکاناتی که دارن بررسی بکنیم، اون چی که کم دارن بگیریم، بودجه ها رو به این صورت اختصاص بدیم که بر حسب جمعیت باشه، نه بر حسب اون جایی که خیلی مهمتره. همه در ایران مهم هستن، اون که در بلوچستان همون اهمیتی داره که اون که در تهران. بنابراین اگر بلوچستان یک جمعیتی داره، باید بودجه که در اختیار اقتصاددانان خواهد بود تخصیص بدن به اون گروه و ما باید سعی کنیم که حداکثر از افراد محلی استفاده کنیم، برای اینکه افراد محلی با فرهنگ آشنا هستن، مسائل راحت‌تر اجرا میشه. از امکاناتی که وجود داره استفاده کنیم، امکاناتی که وجود نداره بسازیم. پروفسور پرستار، نظر شما در مورد کاهش دادن این معضلات بسیار بسیار جدی در ایران فردای آزاد ایران به چه صورت خواهد بود؟ ممنون. اگه اجازه بدید من چند تا سوالی هم که دوستان از ایران در چت سوال کردن رو در این کنارش جواب بدم. اولا که ما به هر حال یه برنامه اضطراری و به اصطلاح بحرانی اول خواهیم داشت که البته وضعیت ایران همین الانش هم بحرانیه، این حالتی نیستش که بعداً بخواد بحرانی بشه. از همین الان یعنی ما وارد بحران داریم میشیم و سعی میکنیم این رو مدیریت میکنیم. مسئله مهم اینه که این سلامت تبدیل به کالای لوکس نباشه، بلکه هر کسی، هر فردی بتونه دسترسی به سلامت داشته باشه و برای همین یک پایه رایگان یا پایه سلامت پایه باید تعریف بشه. این یک کاری خواهد بود که در کارگروه‌های IPP
که کارگروه‌های تخصصی خواهند بود. ما الان به دنبال این هستیم که الان از حالت قانونگذاری و قانون‌های کلی اومدیم کنار رو به حالت اجرایی رسیدیم. حالت اجرایی احتیاج به کارگروه‌های مختلف داره که هر کدوم از این کارگروه‌ها، حالا از پابلیک هلت غیره، بتونن در بخش خودشون تعریف کنن که این پایه حداقل سلامت در این بخش چیه. این یک بخش خیلی بسیار مهمه که ما دنبالشیم. و بخش دوم اینه که در چه بخشی ما باید برنامه‌های پیشگیری رو از همین الان شروع بکنیم، چون شما یک بخش بحران جلوگیری از اینه که بحران توسعه پیدا نکنه و بهترین راه اینه که از همین الان ما روی این فکر بکنیم که برنامه پیشگیریمون باید کجا باشه و جلوی فساد رو بگیریم و احتیاج به همکاری ملی داریم برای این کار. فساد متاسفانه در سیستم بهداشت هم و سیستم تندرستی هم رخنه کرده و بسیار بسیار مشکل، مسئله بغرنجی شده و این رو ما باید با همکاری ملی این رو طی کنیم و پی کنیم. این هم جزو کارگروه‌های ما خواهد بود که سامانه‌ای می‌خوایم ایجاد بکنیم که در اون موارد فساد رو بتونیم ثبت کنیم و بتونیم از لحاظ سیستماتیک باهاش مبارزه بکنیم، نه فردی حالا یک نفر بگیریم و به اصطلاح بلد اون کار. ما در بخش به اصطلاح تندرستی نیست، اون به اصطلاح مسائل حقوقیه، ولی ما می‌خوایم از لحاظ سیستماتیک جلوش رو بگیریم که این مشکل پیش نیاد. ما علم رو از ایدئولوژی باید جدا بکنیم. ما چیزی اونجا، علم پزشکی در تمام جهان با یک قانون کار میکنه. ما قوانین اسلامی و مسیحی و یهودی و زرتشتی نداریم. پزشکی یه قانون رو داره و ما میخوایم که در ایران در تعلیمات پزشکیمون یک پزشکی علم محوری کار داشته باشیم، نه ایدئولوژی محوری. سپاسگزارم. دکتر رضا سعیدی، نظر شما در این مورد چیست؟ با درود بر تمام عزیزان و به ویژه تمام هممیهنانی که در سراسر پهنه گیتی این برنامه رو میبینن. من خوشحالم که اولین جلسه وبینار های انجمن رازی ما به مسئله همگرایی و همکاری بین گروه های اختصاص دادیم و گروه های مختلف رو آوردیم در کنار هم. اگه به برنامه های نگاه میکردیم میبینیم که خیلی از این برنامه ها واقعا خیلی مشترک بود. همونجور که شما گفتین خانم دکتر بابک، لازم هست که ما بتونیم همکاری رو ادامه بدیم و گروه های مختلف رو بیاریم کنار هم و از هدر شدن نیروها جلوگیری کنیم. ولی برای ساختار نظام سلامت که ما صحبت کردیم، من فکر کنم که دکتر میرسعیدی خیلی جامع واقعا توضیح داد. ستون‌های 6 ستون مختلفی که داره و خب خیلی کار زیادی هست. من چند نکته میخوام در این زمینه عرض کنم. اولا که ما باید بدونیم در ایران ما یه سرمایه بزرگی رو داریم و اون سرمایه نیروی انسانیه. ما جوان‌های خیلی زیادی داریم در همین نظام سلامت که میتونیم از اینا استفاده کنیم. متاسفانه همونجوری که دوستانم گفتم به علت یک نگرش ایدئولوژیک که وجود داره، خیلی از این سرمایه‌ها به حاشیه رونده شدن یا مهاجرت کردن. ولی ما این سرمایه‌ها میتونیم برگردیم از این سرمایه‌ها استفاده کنیم. من فکر کنم بزرگترین سرمایه که داریم همین سرمایه نیروی انسانی هست که میتونیم ما یک نظام سلامت سالم بر اساس نگاه یک انسان محور رو بسازیم. اون مسئله که شما گفتیم مسئله آموزش هست، اون خیلی مسئله مهمی هست، ولی خب همه اینا میخواد برمیگرده به مسئله اقتصاد. همونجوری که سرور دکتر منصور شرح دادن، این برمیگرده که حاکمیت آینده در ایران چقدر واقعا به این مسئله اهمیت بده و بتونه روی این مسئله سرمایه‌گذاری کنه. این مسئله خیلی مهم هست، ولی مسئله اصلی مسئله این هست که واقعا ما اون نیرویی که بخواد این کار رو انجام بده رو در ایران داریم و باید روی این نیرو خیلی سرمایه گذاری بکنیم، کار بکنیم که بتونیم به این اهداف دست بزنیم با امید روزی که ایران هم یک نظام سلامت پیشرو داشته باشه و بتونن مردم از اون استفاده بکنن. من خیلی کوتاه فقط در اون چیزی که به ذهنم میرسه، خیلی دوستان فکر کنم در مجموع همه حرفای اصلی رو گفتن. من تصورم اینه که برای آینده ایران ما از یک طرف نیاز به این داریم که یک تبعیض مثبت داشته باشیم. تبعیض مثبت به اینه که این امکانات در کشور به اندازه کافی متناسب با سرانه جمعیت تقسیم نشده و این باید از بین بره. یعنی ناچار خواهیم بود که یک تبعیض مثبت نسبت به اون مناطق نشون بدیم که از این نظر کمتر توسعه پیدا کردن. من فقط از توسعه
زیرساخت‌های پزشکی دارم میگم. نکته دوم این که دقیقاً یکی از مهمترین مسائلی که ما بهش باید توجه بکنیم استفاده از این پتانسیل عظیم دیاسپورای ایرانی در خارج از کشور. ببینید، ما در مورد فساد وقتی در سیستم بهداشتی حرف میزنیم یه نکته رو باید به یاد داشته باشیم. ما جریان و ارتباط پولی با مریض و پزشک در سیستم ایران داریم. من در عرض 20 سال گذشته طبابت تو امریکا حتی یک بار نمیدونم که اون مریضی که داره تو بیمارستان خوابیده چقدر پول داده، چه بیمه‌ای داره، اصلا بیمه داره نداره. این تفکر که تعرفه ها رو محدود بکنیم به نظر من جلوگیری از فساد نمیکنه. فساد زمانی از بین میره که اولا تعرفه ها رو واقعی کنیم و دوما ارتباط پولی بین دکتر و مریض رو از بین ببریم. این موقعیه که بیمه ها و اون بیمه در واقع تجمعی که صحبت کردیم نقشش مهم میشه و اثرگذار میشه. جانم بفرمایید پانتای عزیزم. خواهش میکنم. من فقط 2 تا نکته رو میخواستم اینجا بگم. یه مبحثی که من با ایران که صحبت میکردم در مورد کنفرانس امروز با پزشکان ایران متخصصین غرب در مورد اینکه آماده کنم در واقع پرزنتیشنم، و نکته رو که خیلی بهش اشاره میکردن اینه که متاسفانه جمهوری اسلامی و به خصوص رسانه‌ها به صورت سیستماتیک روابط بین پزشک و بیمار رو در واقع تخریب کردن. یکی از مسائلی هست که در واقع اون اعتمادی که باید بین پزشک و بیمار باشه دیگه وجود نداره و این در واقع به این می انجامد که اولا که اون چیزی رو که پزشک میگه بیمار با عدم در واقع اعتمادش انجام نمیده. داروی میگه، پزشک میگه بخور، میگه نه تو رفتی از شرکت دارویی پول گرفتی، همه این چیزها، و خب درمان و سلامت بیمار به خطر میفته. از طرف دیگه اگر اتفاقی بیفته که به هر حال بعضی موقع این اتفاقات در پزشکی گریزناپذیر هستش، میبینیم که ضرب و شتم پزشکان در واقع کار به حدی میرسه که میکشن بعضی موقع متاسفانه پزشکان رو. بریم سراغ نوید جانم که نوید محمدزاده میخوان سال دوم مطرح کنن. مرسی میترا جان، خیلی لطف کردین. خیلی متشکرم از همه شما شنوندگان و مخصوصا پنلیست های عزیز که تا این آخر شب تحمل کردین و واقعا این بحث سیاست ها و مدیریت نظام سلامت انقدر وسیعه که در دهها وبینارم نمیشه اینو خوب تحلیل کرد. امیدوارم که هموطنان داخل کشور مخصوصا از این طریقی که هدف اصلی این وبینار این بود که شماها صدای ما رو بشنوید و به گروه های مختلف مخصوصا انجمن ملی سلامت رازی بپیوندید از طریق ایمیل و طبق برآوردی که مهدی جان و انجمن رازی کردن ما به صدها نفر نیرو نیاز داریم تا این برنامه‌ای که جناب دکتر میرسعیدی پرزنت کردن رو بتونیم به پایان برسونیم. خب دوستان، همونجوری که اشاره کردین، خب هممون میدونیم مخصوصا عزیزانی که با کادر درمان و رشته‌های سلامت در ارتباط هستن، در ایران چه الان و چه بعد از گذار چالش‌های خیلی زیادی را داریم که الان به تعدادش اشاره شد. حالا سوال اینه که مثلا دوست دارم اینو جناب پروفسور منصور و میرسعیدی و سایر دوستانم نظراتشون بگن که با توجه به چالش‌هایی که بعد از دوران گذار خواهیم داشت، منابع بودجه و درآمدی نظام سلامت را شما از چه نهادهایی و چگونه میخواین فکر میکنین بهتره که تهیه بشه و آیا چقدر بودجه میتونه به نظام سلامت در نظام آینده ایران تخصیص داده بشه کرد؟ البته اینم بگم که هدف این وبینار اینه که این مقدمات بحث مدیریت نظام سلامت رو انجام بدیم همونجوری که به خوبی پیش رفت و در آینده به زودی یک وبینار مختص منابع مالی و چالش‌های مالی نظام سلامت برگزار خواهیم کرد. به همت همه شما عزیزان مهدی جان در خدمتتون هستیم، بشنوید. ممنونم. 5 مورد رو من گذاشتم که مطمئناً 10 مورد دیگه میشه به این لیست اضافه کرد. یکی از منابعی که ما میتونیم به اسم بذاریم در واقع حذف اون کارانه‌های ناکارای سیستم بهداشتی و کشوری ایران هست. این سیستمی که رژیم آخوندی درست کرده در واقع هدر رفتن مالی رو به شدت میتونید در جاهای مختلف ببینید و این ناکارآمدی رو باید هدفمند کرد، باید درست کرد. دکتر منصور بسیار زیبا توضیح دادن که چطور باید از بعضی جاها
پول و سرمایه رو انتقال داد به منابع درست و این به نظر من یکی از اون چیزاییه که به صورت کلی میشه روش صحبت کرد و بعد جزئیات در کارگروه خودش مورد بررسی قرار میگیره. بحث مالیات سلامت شد. ما در ایران مالیات سلامت رو میتونیم در شعبه‌های مختلف بذاریم. حق مشارکت و حق بیمه من نشون دادم تو کشورهایی مثل هلند 80% هزینه درمانی رو از این قسمت برمیدارن. تفکر این که بیمه برای ایران آینده کاملا مجانی باشه یا به صورت پرداخت عین همین الان یک پرداخت حداقلی باشه، یه بحث تخصصیه که من میخوام اینو بذاریم برای زیرگروه خودش و افراد متخصص اون قسمت. یکی دیگه از اونهایی که گذاشتم در مورد سرمایه ایرانیان خارج از کشور هست. فکر میکنم دکتر پرستا در مورد این صحبت کردن. این یکی از حرفاییه که به زیبایی در مورد دفترچه شکوفایی مطرح شده بود، نه تنها در مورد بهداشت بلکه در مورد تمام هزینه هایی که دیده بشه. چطور ما میتونیم عین امریکا که اینا CD میفروشن، یعنی در واقع بدهی که دولت داره رو قسمت اکثریتش رو مردم میخرن و مردم بابت اون سود میگیرن، به صورت تضمینی درآمدسازی برای افرادی که بازنشست شدن به وجود میاد. این بعدهای مختلفیه که در داخل ایران و خارج از ایران از منابع مالی میشه استفاده کرد و یک بودجه در واقع پایدار برای بهداشت ساخت. همه اینایی که گفتم یه ساده تر هم میخوام کنارش بذارم. ما داریم در مورد 5% حرف میزنیم، یعنی بودجه‌ای که همین الان نفت ایران یک چیز حدود 18% کل بودجه کشور رو برای سال 2024 درست کرده، ما اینو به 23% هم دیدیم. یعنی اگر ما فقط قدرت فروش نفتمون از مقداری که الان هست به 23% برسه، همه این 5% که داریم صحبت میکنیم تأمین شده است. یادتون باشه که ایران قدرت فروش الان نداره. مقدار نفتی که داره میفروشه 1.9 میلیون در روز هست که همه اینها میتونه افزایش منطقی پیدا بکنه و اونا میتونه کاور بکنه، پوشش بده مقدار هزینه‌هایی که برای تغییر و تحول داریم صحبت میکنیم. ما احتیاج داریم که از بودجه هایی که داریم و میدونیم مثل نفت، مثل چیزایی که بلوکه شده، الان خیلی از مسائل ما بلوکه شده، به محض این حکومت جبار بره کنار، این بلوک ها از بین خواهد رفت و رو اونا اقتصاددانای ما و حقوقدانای ما رو اون باید کار کنن که بتونن برای سلامت اجتماع که مهمترین مسئله هستش بتونن مقدار کافی بودجه در اختیار بذارن که حکومت کارش انجام بده تا به دوران شکوفایی برسیم، بعد تمام مسائل اجرا خواهد شد. خیلی ممنون. پانتو خانم بفرمایید. میزانی از پولهای بلوکه شده ایران هستش که اگر یک سیستمی بیاد در ایران که این سیستم با غرب و با سیستم با در واقع با دنیا سر جنگ نداشته باشه، سیستمی بیاد که به لحاظ اون نگاه بین در واقع سیاست امور خارجش یه سیستم جنگ طلبی نباشه و کشورهای غربی اون رو در واقع به عنوان یک کشور، یک حکومت قابل اعتماد و قابل استیبل بپذیرن، بسیاری از این پول‌های بلوکه شده میتونه آزاد بشه. نکته دیگه این که در واقع ارگانیزیشن هایی مثل صندوق بین‌المللی پول وقتی که ببینن ما یک سیستم در واقع قابل اعتماد و استیبل مثل اون چیزی که ما در مورد شاهزاده رضا پهلوی داریم، حتی در دوران گذار ببینن این سیستم قابل اعتمادی با دنیا سر جنگ نداره، مثل طالبان، مثل جمهوری اسلامی نیست، این امکان که ما بتونیم قرض بگیریم از این در واقع منابع وجود داره. من در این زمینه هیچ گونه تسلطی هم، فقط من راوی اون چیزی هستم که شنیدم. از آقای دکتر منصور میخوام که تحلیلشون رو بفرمایند. اجازه بفرمایید. بفرمایید دکتر منصور. در همین شرایط موجود عرض بکنم، در این شرایط اسرت که پول برای هیچ چیز نیست، حقوق پرستار نیست، برای بازنشسته حقوق نمیرسه، در همین بودجه میشود تمام کسری های نظام سلامت رو تامین کرد. دوستان، من برای همین ساختار بودجه تحلیل نوشتم، برای امسال هر سال نوشتم. در همین بودجه شما
قریب 100 نهاد انگل دارید که بودجه های 10 میلیاردی و 100 میلیاردی میگیرن. این نهادها انگلی هستند. یعنی چه؟ یعنی هیچ خدمتی ارائه نمی کنند. خدمتی که ارائه می کنند اقال است، پاگیر مردمه، خرافه تولید می کنند. این بودجه همون روز اول باید قطع بشه، کلی منابع آزاد میشه. اصطلاحی خدمتتون عرض میکنم براتون، این رو پروفسور شومپیتر در مورد استالین به کار برده. atrocious mismanagement، سوء مدیریت دشمنانه. یعنی شما کشور رو به دست یک قوم بادیه نشین بدید، به این روزگار نمیفته مگر به دست یک اکیپی بدید که اینا قصد تخریب داشته باشه. این رو میگیم سوء مدیریت دشمنانه. پس این عامل دومه. وقتی این سوء مدیریت دشمنانه عوض بشود به مدیریت، کلی منابع آزاد میشن و دیسپلیس میشن، جابجا میشن. 50% تولید ملی کشور امروز خدماته. توی این خدمات زندان اوین هست، گشت ارشاد هست، پاسداران هستن. اینجا رو در اقتصاد اینا رو ما میگیم نوسنس ولیو، ارزشی که از ناشی از مزاحمتشه، خدمت نیست. خب اینا همه ائتلافه. جلوی گرفتن ائتلافا خیلی ساده است، با اندک سرمایه گذاری انجام میگیره. یعنی حتی ما پیش از آنی که به منابع جدید دست ببریم، از باز توزیع کردن همین درآمدهای موجود به کلی کمبودهای آموزش و بهداشت و سلامت میتونیم برسیم. از طرف دیگه امروز ظرفیت تولید کشور 300 میلیارد 400 میلیارد نیست. کشور به سادگی میتواند به سوی 1000 میلیارد در عرض 5 سال خیز برداره و در عرض 10 سال به 2000 میلیارد برسونه تولید ملیشه. در نتیجه امکانات فراوان، منابع فراوان و هم نیروی انسانی، هم منابع طبیعی، هم شرایط اقلیم آب و هوایی کافیست. ما فقط اونجا امنیت برقرار کنیم، درآمد توریستی معادل ترکیه 60 میلیارد دلار در سال درآمد توریستی داشته باشیم و این با حرکت کوچکی انجام پذیره. در نتیجه ایران کشوری است هم بالقوه غنی و هم با یک حرکت، با برداشتن این مانع، کشور میتونه به سرعت ثروتمند بشه و تمامی کمبودها رو جبران بکنه. سپاس از شما جناب دکتر. نهاد انگلی اصطلاحی که باید هممون استفاده کنیم. واقعا لذت بردم از این نکته و یه چیزی هم که فراموش نکنیم، حالا من سوال کردم یه خودم یه اشاره به جوابی بکنم. علاوه بر این نهادها، این همه پولهایی که در کشورهای همسایه و گروههای توریستی صرف میشه و پول مردم میدن به اونها، اینها هم میتونه بیاد برای بخش سلامت. ضمن سپاس و تشکر و اینکه یکی از اهداف این وبینار این بود که گروه‌ها و متخصصین مختلف از جامعه شناس و اقتصاددان تا وکلا و مخصوصا کادر سلامت و درمان را دور هم جمع کنیم تا بتونیم یه برنامه جامعی برای نظام سلامت آینده ایران تهیه کنیم. ما میتونیم این کار انجام بدیم. نمونهش گروه انجمن راضی تا نصف راه را رفته و لذا بازم از شما تقاضا میکنم که از طریق ایمیل انجمن سلامت راضی با ما در تماس باشید. ما به زودی کار را شروع میکنیم و دوست داریم از کمک شما عزیزان استفاده بکنیم. اینجا جا داره که من این برنامه را از به عنوان نمایندگی از طرف همه شما عزیزان به خانم فاطمه سپهری، این شیرزنی که به تنهایی یک حکومت جلاد را به زانو درآورده، تقدیم کنم و امیدواریم که ایشان سلامتیشو به زودی به دست بیارن و شاهد آزادی کشور عزیزمون ایران باشن. امیدوارم که فعالین سیاسی، خبرنگاران، روزنامه‌نگاران، تلویزیونی ها، همه و مخصوصا فعالین و گروه های سیاسی اولویت خاصی به سلامت بدن، چرا که با سلامت مردم و پیشگیری و درمان بموقع است که ما میتونیم کشوری سالم داشته باشیم تا اقتصادمون بهتر بشه، تا منابع مالیمون بهتر بشه، تا منابع ملیمون بهتر بشه. همین منابع ملی هم که دوستان اشاره کردین، از آب و خاک و هوا و غیره، اینها هم مشکلات بزرگ سلامت هستن، بخش بزرگی از پابلیک هلت یا سلامت عمومی هستن که اصلا موضوع سلامت بزرگترین موضوع مشکل معضل فعلی کشور ماست. شما را تا وبینار بعدی در تهران به خدا میسپارم. روز شب خوش. خدا نگهدار.